Sei mãe, né? Vou jogar a tua cedelinha. Zeynep تو الانه مار کنه بیار آدمی بیار زینب بریم مار کنه شاید رو مار کنه بیار که برای خواستنی تبیده یا مار کنه بیو تمام بیو Marco, Bill. Marco, Bill.
مارکو نه مارکو بیو نه و تو نزنیش چونه زینب حواست سر دام رنگ دام اونجا میگیرم jag skjuter det för att höger rakan. Ja, nog bra. Jag möter känner bra. Ja, jag kan ha dankat dig. نه بیا بیاش کن نه جدا بیا لا لا نرى خلاص يعني Sei muy mala. Ya fue. Ich will mal wie.
ازم باهی نه باشو بالا هن میفتم انا نیرم اوده یرفه باشو بالا همه جام درست کدام داشتی بالا هم دست دو بچه چی؟ من میده به تمام لبونش بیاد Murray? Murray? Biar besar dia. Sini. Dulu khasara بخير.
ده دمای درگیره نه گلی در ایش از مونی های مردن ایش یه رو همش مثلا چرا ها چرا بابا بخوام عطایت بخوام طبعا ما دیوارا بابا اینه ده که توی شام نسی خوب باشید ایش عزیزی بیا خب رکا ماما ده به دستت نمیشه سهل أمي
Dur. Mavi? Dobry, tak. Ela mucho va a ¿Vas? با شهیمه آبه Işbeto. Ama çaydan çaya. Tamam. Zaten
مارکو بیا گرده داری؟ بیا بیا سلاف کن؟ ماهی ماهی خواهی؟ بیا گوشت گوشت بخواه ماهیه دبای میشه که ماه مارکو خب موش نخرده مارکو بیا بخواه مارکو بونه موی قضی لالا جلو قصده مارکو بیا بخواه مارکو بیا مارکو بیا دم رو بینجا دم رو Marco
اینه درست کن ناسی دختران پرتقال